خب سلام ریچل. تو باید نامزد هاروی باشی. And you are beautiful. Well, you look nervous. Is it the scars? You want to know how I got them? بیا اینجا. هی به من نگاه کن. من یه همسر داشتم زیبا بود مثل تو. کسی که بهم میگفت من خیلی نگرانشم. همیشه به من میگفت باید بیشتر بخندم. قمار بازی میکرد و یه عالمم بدهی بالا آورده بود. هی طلبکارا صورتشو خط خطی کردن. من پولی برای جراحیش نداشتیم. نمیتونست تحمل کنه. من میخواستم دوباره لبخندشو ببینم. من فقط میخواستم بدون زخمش برام اهمیتی نداره. پس یه چه گذاشتم تو دهنم و این کاره کردم. با خودم. میدونی باعث چی شد؟ نتونست اینجوری منو ببینه. ترکم کرد. قضیه برام بامزه شد. حالا همیشه میخندم. یه نبرد کوچولو با تو.